کتاب حقیقت درباره محمد، بنیانگذار نامتسامح‌ترین دین جهان، نوشته رابرت اسپنسر، ترجمه علی رنجبر و حمیدرضا عبدالحی، با صدای وحید فاضل، از نشر الکترونیک سایت اثر، تقدیم به کسانی که با استبداد می جنگند. قسمت 14. فقط گیجی است که اسطوره تساهل اسلامی توانسته است با وجود نفرت و اهانت آشکار محمد نسبت به یهودیان و مسیحیان بر آن اتکا کند و ابراز خشم بر علیه آنها و فراخواندن ایشان به اسلام یا انقیاد رواج یابد. با اینکه ماهیت انسان همه جای یکی است و مسلمان نیز البته میتواند مانند هر کس دیگری با تساهل عمل کند، اما الگوی محمد به عنوان والاترین الگوی رفتار انسانی مداوما ایشان را به جهت دیگری میکشاند. این واقعیت که تحلیلگران غربی همچنان این شواهد را نادیده گرفته و سعی می‌کنند مردم را به چیزی که دوست دارند بشنوند متقاعد کنند، صرف نظر از گواه آشکاری که بر علیه آن وجود دارد. یک محمد مهربانتر. چیست که محمدی را که ما در آغاز کتاب دیدیم می‌سازد؟ مردی که قلبش مملو از عشق به بشریت است، صرف نظر از طبقه، ایمان و رنگ پوست. کسی که فرصت آن را داشت تا بر آنانی که به او حمله کردند بتازد، اما از این کار صرف نظر کرد. دکتر محمد احمدالله صدیقی، پروفسور روزنامه نگاری و روابط اجتماعی در دانشگاه ایلینویز غربی، بنیانگذار جنبش اسلامی دانشجویان هند بود که در بمبگذاری جولای 2006 در بمبئی شرکت داشت. او اکنون خشونت این گروه را منکر می شود و می گوید که او به آنان یادآوری کرده که یکی از قابل ملاحظه ترین چیزها درباره محمد پیامبر اسلام آنچنان که در قرآن توصیف شده این است که او از بخشایش کل بشریت سخن می گفت. چگونه پیروان این ایمان می توانند مشت گره کرده و از خشونت و چیزهایی مانند این سخن برانند؟ این محمد کاملا هم جعلی نیست. یکی از پیروان او وی را مردی نه خشن و نه ملایم توصیف کرده. در بازار سر و صدا نمی کرد و جواب بد را بدی نمی داد، بلکه فراموش می کرد و می بخشید. دیگری می گوید که محمد هر قدر هم که غیر محتمل به نظر می رسد، از یک زن در انزوایش خجولتر بود. او فحش نمی داد، نفرین نمی کرد و وقیح نبود. یکی از خادمین محمد می گوید که اربابش هرگز او را سرزنش یا توبیخ نکرد. پس در خانه و در سفر او را خدمت می کردم. به خدا سوگند که او هرگز برای کاری که کردم به من نگفت که چرا این کار را کرده ای یا چرا چنین نکرده ای یا چرا اینطور نکرده ای. این عناصر شخصیت محمد را نمی توان انکار کرد. بیش از همه او می بایست تا حد زیادی جذابیت شخصی و حتی فریبندگی می داشته تا این وفاداری را در میان پیروانش برانگیخته باشد. البته نمی توان انکار کرد که مجازات مرگ برای ترک کردن گروه انگیزه فراوانی برای باقی ماندن در آن بود. البته این جذبه صرفاً برای مؤمنین خرج می شد، خصوصاً در دوره مدینه که رفتار او نسبت به یهودیان و مسیحیان خشن‌تر شد. محمد معمولاً تفاوت بسیاری بر مؤمنین و غیر مؤمنین می‌گذارد و در قرآنش هم بر آن تأکید می‌کند. محمد پیامبر خداست و کسانی که با اویند بر کافران سختگیر و با همدیگر مهربانند. 48-29. مدافعین اسلام به کرات روایاتی را که در آن محمد برای مرگ یک یهودی احترام نشان داده ذکر می کنند. وقتی مراسم تشییع جنازه انجام شد، محمد برخاست. وقتی پیروانش به او گفتند که آن مرده یک یهودی بود، محمد پاسخ داد: آیا او انسان نبود؟ آیا او روح نداشت؟
یک عاطفه زیبا اما در روایات اسلامی چندان معتبر نیست. ثبت نشده که کجا و کی این اتفاق افتاده است، اما احتمالاً تاریخ آن به دوره اولیه رسالت پیامبری محمد برمیگردد، وقتی که او سعی داشت یهودیان را به پذیرش پیامبریش ترغیب کند. حدیثی مشابه تأکید می‌ورزد که کسانی که محمد را رد کرده اند جایشان در دوزخ جهنم است. مسلمانی نقل می‌کند که جسد یک یهودی از کنار پیامبر اسلام تشییع می‌شد و او را ندبه می‌کردند. محمد گفت شما ندبه می‌کنید و او تنبیه می‌شود. مدافعین اسلام که نمونه‌هایی را نقل می‌کنند که محمد را مهربان نشان داده، عموماً ذکری از تشویق‌های او برای جنگ با کافران تا اینکه به اسلام روی آورند نمی‌کنند. آنها اصلاً از نبردهای محمد، حملاتش و خوشحالی از ترور دشمنانش که خود او دستورش را داده بود ذکر به میان نمی آورند. محمدی که در روایات اسلامی تصویر شده است، شخصیت ثابتی به تصویر نمی کشد. او در زمانهای مختلف برای بسیاری از مردم چیزهای بسیاری بوده است، اما تجاهل نسبت به عناصر ناخوشایند آموزه و اعمال او چیزی را لاپوشانی نمی کند. جهادگرایان با تقلید از پیامبرشان است که هنوز مرتکب خشونت می شوند. ستایش از محمد. قرآن به کرات مؤمنین را تشویق کرده که از محمد اطاعت و تقلید کرده و این یکی از مبانی اصلی ستایش فراوان از محمد در سراسر تاریخ اسلام است. این ستایش ها چنانند که از محمد اسطوره ساختند. عارف صوفی ایرانی منصور حلاج 858 تا 922 شاید در تعمق از مطالعاتش از قرآن گفت که الله چیزی را که برای او مهمتر از محمد و آلش باشد نیافریده است. فیلسوف صوفی ایرانی به نام ابو حمید محمد غزالی 1058 تا 1111 اعلام کرد که کلید شادی پیروی از سنت و تقلید از رسول خدا در تمام آمد و شد، حرکت و استراحتش در شیوه خوردن، رفتار و خوابیدن و گفتارش است. گاهی این ستایش هیچ حدی نمی شناسد. شاعر ایرانی به نام رومی، جلال الدین محمد رومی 1207 تا 1273 گفت که عطر گل سرخ از شیرینی پیامبر اسلام می آید. همچنین یک نویسنده عرب اظهار نظر کرد که الله جسم محمد را چنان زیبا آفریده که در نزد انسان نه قبل و نه بعد از او دیده نشده است. اگر کل زیبایی پیامبر در چشمان ما آورده شود، هیچ کس نمیتواند حد آن را تحمل کند. البته این نوع زیاده روی و گزافه‌گویی ها تنها به مرکزیت شخصیت محمد برای ایمان اسلامی گواهی می دهد. پژوهشگر معاصر و عارف اریتیجوف شنون 1907-1998 این محوریت را جمع‌بندی کرده است. او درباره فضیلت در اسلام توضیح می دهد که نمی توان باور این که فضایل از طی قرون تا زمان می توانست به عمل درآید اگر که محمد بنیانگذار اسلام آن را به عالی ترین شکل به عمل در نمی آورد. نزد مسلمانان ارزش معنوی و اخلاقی پیامبر انتزاع یا خرافه نیست، واقعیتی زنده است. تقلید از محمد در این زمان. مسلم است که مجاهدین سراسر جهان محمد را تجسم ویژگی‌هایی می‌دانند که آنها تلاش دارند بدان دست یابند. الگوی او نمی‌تواند به مهربانی، معاشرت و عدم سختگیری به خادمینش محدود باشد. وقتی مسلمانان برای تقلید به محمد نگاه می‌کنند، آنها به همین منابعی نگاه می‌کنند که من در این کتاب استفاده کردم: قرآن، حدیث و سیره. گواه فراوانی از این تقلید در سالهای اخیر وجود دارد. در 28 مارچ 2003 شیخ محمد ابو حنود فلسطینی
در یک خطبه که از تلویزیون رسمی فلسطین نیز پخش می‌شد بر علیه کسانی که تلاش کردند کتاب خدا را لوث کنند، مذهب، منطقه و قرآن و پیام محمد را آمریکایی کنند هشدار داد. بیشک منظور او از پیام قرآن و محمد از خشونتی که در هنگام دعا برای آمریکا در عراق خواند مشخص می شود. خدایا تصرفات آنها را به غنیمت مسلمانان برگردان، آنها و اسلحه هایشان را نابود کن. خدایا کودکانشان را یتیم و زنانشان را بیوه کن. در 5 سپتامبر 2003 شیخ ابراهیم مدریس هنگام صحبت از جنگ عراق در خطبه دیگر که از رسانه‌های فلسطین پخش می‌شد به نبرد محمد اشاره کرد، اگرچه حافظه‌اش از نبرد تبوک کمی ضعیف بود. اگر ما از طریق تونل زمان به 1400 سال پیش بازگردیم، در خواهیم یافت که ما تاریخ خودمان را تکرار می‌کنیم. بیزانسی‌ها نماینده آمریکا در غرب هستند. آمریکا فرو خواهد پاشید همانطور که بیزانس در غرب فرو پاشید. پیامبر توانست به وسیله صفوف ناشکستنی لشکر اسلام، امپراتوری روم، بزرگترین قدرت آن زمان که با آمریکا قابل مقایسه است را نابود کند بی آنکه یکی از مسلمانان شهید شود. پیامبر می توانست به وسیله وحدت صفوف مسلمانان و بیداری آنها آمریکای این زمان را هم شکست دهد. آمریکا دشمن شماره 1 ماست و ما نیز دشمن شماره 1 آنها هستیم تا وقتی که از نبرد تبوک درس بگیریم و هرچه در توان دارید از نیرو و اسبهای آماده بسیج کنید و ما آماده ایم و پیروزی ما از آن خداست. در 21 نوامبر 2003 مسلمانان بعد از نماز جمعه به مسجد جامع میدوگوری در شهر نیجریه‌ای کادونا رفتند و خواستار اجرای احکام شریعت شده و بروشورهایی توزیع می‌کردند که اعلام می‌کرد تنها راه حل جهاد است. این جهان توسط محمد پیامبر، شاهو عثمان دانفیو و آیت الله خمینی ایران به عمل درآمده است. ما مسلمانان باید متحد شده و از جهاد استقبال کنیم که بیشک ما را در نابودی ستم و ستمکاران و برقراری اسلام به جای آن نیرومند خواهد ساخت. در اواخر نوامبر 2003 وبسایت دپارتمان اسلامی سفارت عربستان سعودی در واشنگتن مسلمانان را به جهاد خشونت با تقلید از محمد تشویق می‌کرد. مسلمانان باید علم جهاد را بلند کنند تا کلام الله در این جهان حاکم شود و هر نوع ستم و بی‌عدالتی را برانداخته و از مسلمانان دفاع کند. اگر مسلمانان شمشیر به دست نگیرند، مستکبرین زمین به ستم بر ضعفا و مظلومین ادامه خواهند داد. این جزوه کلام خدا را که به محمد داده نقل می کند. هر که در راه من و برای خوشنودی من از بندگانم به جنگ رود، به طور حتم رنج او را با پاداش و غنیمت جبران خواهیم کرد در طول زندگیش و اگر بمیرد او را خواهیم بخشید و او در بهشت جای خواهد گرفت. در دسامبر 2003 یک مجاهد عراقی توضیح داد که چرا بر علیه گروه‌های آمریکایی ساکن آنجا می جنگد. اصل مذهب این است که ما نمی توانیم زندگی با کافران را بپذیریم. پیامبر که رحمت بر او باد گفته است که کافران را هر جا یافتید بکشید. البته این مرد نه از محمد بلکه از قرآن در واقع نقل می کند. سوره 9 آیه 5، یعنی از آیه معروف به آیه شمشیر. اما درک این که چرا این دو را با هم اشتباه گرفته زیاد سخت نیست. فاضل ابن محمد النشامی فرمانده گروه جهادی که 22 نفر را در یک حمله جهادی در خبر در عربستان سعودی در 29 می 2004 کشت، گفت که او مطابق خواست محمد برای عربستان عمل کرده است. ما مجاهد هستیم و دنبال آمریکایی ها. ما روی مسلمانان اسلحه نمی کشیم بلکه می خواهیم شبه جزیره عربستان
مطابق خواست پیامبرمان از مشرکین و کافرانی که برادرانمان را در افغانستان می‌کشند پاک کنیم. ما اینجا را از کافران جارو می‌کنیم. ما در اینجا مسیحیان فیلیپینی را یافتیم. گلویشان را بریدیم و آن را به برادران مجاهدمان در فیلیپین اهدا کردیم. ما مهندسین هندو را یافته و گلوی آنها را هم بریدیم. تا امروز من سرزمین محمد را از بسیاری از مسیحیان و بت پرستان پاک کردم. در انتخاب ریاست جمهوری آمریکا در سال 2004 یک خطیب مسلمان اعلام کرد که محمد دموکراسی را تقبیح کرد. پیامبر ما هیچ اداره‌ای را با هیچ انتخابی راه نینداخت. او در بحث سیاسی پیروز نشد. او در جنگ بر علیه کفار پیروز شد. یک مجاهد توضیح می دهد که نبرد اسرائیل و فلسطین چیزی جز ستیز ناسیونالیست ها بر سرزمین نیست. اما همه مردم نمی دانند که مبارزه ما با یهودیان به گذشته باز می گردد. حتی به زمانی که اولین حکومت اسلامی در مدینه توسط محمد تأسیس شد و او برای رهبری تمامی بشریت فرستاده شده است. الله به ما در قرآن درباره کینه و نفرت یهودیان از امت اسلام و توحید گفته است. او میگوید مسلماً یهودیان و کسانی را که شرک ورزیده اند دشمنترین مردم نسبت به مؤمنان خواهی یافت. 5:82. در اکتبر 2004 شیخ عامر ابن عبدالله العامر در مجله اینترنتی القاعده به نام صوت الجهاد نوشت: بر علیه دشمنانتان با دستان خود جهاد برپا کنید. جان و مالتان را در جنگ با دشمنانتان ایثار کنید. به تبعیت از پیامبر خود در ماه رمضان بر دشمنان خود غضب کنید. حمزه یوسف آمریکایی که به اسلام روی آورد در نوامبر 2004 صلح حدیبیه را به مسلمانان توصیه کرد تا به اهداف خود برسند. باید چند صباحی مانند گوسفند زندگی کنید تا بتوانید در آینده مانند شیر زندگی کنید. یک ژورنالیست در عرب نیوز به نام عادل صلاحی در اول ژانویه 2005 به خوانندگانش گوش زد کرد که محمد هرگز با مردم بدون دعوت آنان به اسلام جنگ نکرد. در طول دوره پیامبریش امت اسلامی باید نبردهای بسیاری می کرد چون خطر بسیار بود و بسیاری از مخالفین قصد سرکوب صدای نوظهور پیام اسلامی را داشتند. پیامبر مطمئن ساخت که در هیچ کدام از این نبردها مسلمانان از حدود احکام اسلامی فراتر نروند. او بدون اخطار به دشمن و دعوت آنها به پذیرش اسلام و زندگی در صلح با مسلمانان نبرد نکرد. در 6 ماه می محمود احمدی نژاد رئیس جمهور وقت ایران نامه‌ای به جورج بوش فرستاد که بعداً توضیح داد که در این نامه وی را به اسلام فراخوانده است. این نامه دعوتی به توحید و عدالت بود که وجه اشتراک تمامی پیامبران الهی است. اگر به این دعوت پاسخ مثبتی داده شود هیچ مشکلی نیست که قابل حل نباشد. رهبر مسلمانان لندن هانی الصبائی در فوریه 2005 قتل عامی که مجاهدین وابسته به زرقاوی در عراق انجام دادند را چنین توجیه کرد: آیا این افراد پایه‌ای در حکم اسلامی دارند یا نه؟ آنها ادعا می کنند که چنین است و کارهای آنها را حمایت می کنند. آنها می گویند که قتل عام در حدیثی توسط محمد وجود دارد که شیخ احمد شاکر نیز آن را معتبر دانسته است. محمد به قبیله قریش گفت: من شما را قتل عام خواهم کرد. اما این مسائل مذهبی مورد بحث هستند. پیامبر چشمان مردم اویریه را کور کرد و ایشان را به صلابه کشید. آنها صرفاً گروهی دزد بودند که از چوپانان دزدیده بودند. پیامبر آنها را به الحرا برد و همانجا رها کرد تا بمیرند. آنها کور بودند و دست و پاهایشان به طور مورب قطع شده بود. این کاری بود که محمد در یک موضوع نه چندان مهم انجام داد: جنگ که سر جای خود دارد.
همانطور که در فصل 8 دیدیم، در جولای 2006 نویسنده‌ای در یک فوریوم اینترنتی مسلمان اعلام کرد: من از دست این سگ‌های کثیف اسرائیلی خسته شدم. خدا اینها را لعنت کند و همه را مانند سرنوشت بنی قریظه نابود سازد. هیچ کس او را متهم نکرد که مدل‌های قرن هفتمی را به زمان حال وارد کرده است. اغلب حکام غربی و مقامات قانونی آن تمام اینها و نمونه‌های مشابه را به عنوان آب و تاب مسئله یا سوء استفاده از اسلام رد می کنند. اما ما دیده ایم که همه این اعمال و رفتار محمد که مجاهدین به آن رجوع می کنند در منابع اسلامی تایید شده است. انبوه غنی از ماتریال ها در این سنت است که نگرش کاملاً بنیادگرایانه‌ای از محمد را نشان می دهد. البته این توضیح می دهد که چرا مقامات با اعتماد به مسلمانان جریان اصلی رجوع می کنند که از تروریسم اعلام انزجار کرده و تکثرگرایی غربی را تایید می کنند و برای یافتن چنین سخنگویان معتبر برای این به اصطلاح اکثریت مشکلی ندارند. آنها اغلب در این موقعیت خاص خود را می‌یابند که حامیان ترور مسلمان تنها یک اقلیت کوچکند، اما همزمان تصدیق می‌کنند که این اقلیت کوچک عملاً رهبری حجم عظیمی از مسلمانان را بر عهده دارند و ظاهراً اکثریت گسترده‌ای که جهاد را رد می‌کنند برای بیرون کشیدن این بنیادگرایان از موقعیت قدرت کاری انجام نمی‌دهند. واقعیت ترسناک. البته خیلی از نامسلمانان نمی توانند واقعیت آنچه محمد انجام و یاد داده را بپذیرند، چون اینها به سادگی وحشتناک هستند. بسیاری تصور می کنند که با آشکار کردن عناصر اسلام که امروزه محرکه خشونت و ویرانگری جهاد است، تلاش‌های مسالمت آمیز برای گسترش شریعت در غرب به ایجاد جنگ تمدن‌ها خواهد انجامید و غرب را به طور کامل بر علیه جهان اسلام قرار خواهد داد. تحلیلگران نه چندان کم شماری بر این باورند که حکام و رسانه‌های غربی این واقعیت را درباره اسلام نادیده بگیرند یا کم اهمیت جلوه دهند. قادر خواهند بود از چنین تقابل جهانی جلوگیری کرده و اصلاح طلبان را در جهان اسلام قدرتمندتر کنند. از مثالهای فوق واضح است که مجاهدین اسلامی تقریباً آگاهی خوبی از جزئیات زندگی محمد دارند که میتواند حمایتی از اعمال آنها باشد. ایشان در سراسر جهان محمد را به این روش تبلیغ می کنند. پوچ است که فکر کنیم مقامات و رسانه‌های غربی اگر از تصدیق این واقعیات سرباز زنند، پس این وقایع رخ نخواهد داد. تنها راه اصلاح طلبان واقعی مسلمان برای اینکه بتوانند احتمالاً در میان مسلمانان حرفشان خریدار داشته باشد، عدم انکار این جنبه‌های اسلام است، جوانبی که جهادگرایان بهتر می‌دانند. تنها امید موفقیت آنها هر چند که اندک باشد، تصدیق و مواجهه با اعمال و کلمات محمد و آموزه اسلام است که خشونت جهادی و برتری شریعت را می آموزاند و هر گونه برداشت تحت لفظی از قرآن و ترک این آموزه ها را رد می کند. اما البته این امر باعث می شود که جهادگرایان آنان را خائن به آموزه های محمد و اسلام بشمارند و این امر فی نفسه مانعی است برای کسب اهمیت در جهان اسلام. چه باید کرد؟ خب، پس حکومت‌های غیر اسلامی چه باید بکنند؟ کارهای بسیاری از جمله: 1. از تأکید بر اینکه اسلام دین صلح است دست بردارند. این دروغ است و دروغ هرگز چیز مفیدی نخواهد داشت. در واقع هیچ نیازی نیست که رئیس جمهوری ایالات متحده یا نخست وزیر بریتانیا یا هر رهبر غربی درباره ماهیت اسلام اصلاً اظهار نظر کند.
بسیار عاقلانه تر است که آنها دشمنی خود را با شریعت اسلامی در کشورهایی که در آنها حاکم است اعلام کنند و سعی کنند در مقابل آن مقاومت ورزند. 2. یک پروژه تمام عیار برای یافتن منابع جدید انرژی به راه اندازند. در طول جنگ جهانی دوم، آمریکا میلیون‌ها دلار سرمایه گذاری کرد و عالی‌ترین نخبگان علمی در جهان را برای ساخت یک بمب اتمی به کار برد. تلاش مشابهی باید صورت گیرد تا وابستگی غرب به نفت از جهان اسلام از بین برود. وابستگی که سیاست‌های خارجی غرب را تحت تأثیر خود قرار داده و مانع برداشتن گام‌هایی می‌شود که آنها می‌خواهند در دفاع از خود در برابر جهادی که محمد موعظه کرد بردارند. 3. کمک غربی را به چشم پوشی از ایدئولوژی جهاد وابسته کنند. اگر دول غربی موجودیت امپریالیستی جهانی اسلام را به رسمیت می‌شناخت، می‌توانست کمک‌های غربی به دولت‌هایی مانند مصر و پاکستان را به رد فعالیت در راستای آموزه‌های جهادگرایانه مشروط کرده و گام‌های مثبتی بر علیه آن همراه با حکام آن دولت‌ها بردارند. این دولت‌ها و دیگران اعتراف می‌کنند که جهاد اسامه بن لادن و مجاهدینی مانند او را نمی‌پذیرند. بگذارید اگر آنها صادق هستند، نیت خوبشان را با پیشرفت در مدارس اسلامی نشان دهند. مدارسی که توضیح دهند چرا تشویق محمد به جنگ و برتری طلبی دیگر با جهان امروز یا آینده مطابقتی ندارد. از گروه‌های حامی مسلمان آمریکایی خواسته شود که بر علیه ایدئولوژی جهاد کار کنند. در عوض تأیید قانون اساسی آمریکا و ارزش‌های آمریکایی، نهادهای اسلامی در ایالات متحده پر است از تبلیغات جهادگرایان بر علیه یهودیان و مسیحیان. گزارش سال 2005 توسط مرکز خانه آزادی برای آزادی مذاهب در مسجدهای آمریکایی آموزه نفرت از غیر مسلمانان را یافت و توضیح می‌داد که مطابق آنچه محمد گفته مرتدین از اسلام باید کشته شوند. در اینجا هم سازمان‌های مسلمانان آمریکایی اقرار می‌کنند که جهاد اسامه بن لادن را نمی‌پذیرند، اما عملشان کمتر نشانه‌ای از حرفشان دارد. 5 سال بعد از 11 سپتامبر هنوز در مساجد و مدارس آمریکایی برنامه‌هایی برای آموزش بر ضد ایدئولوژی جهاد یا مخالفت با عناصری از زندگی محمد که جوازی است برای خشونت و برتری طلبی مجاهدین اسلامی سازماندهی نشده است. جای تعجب نیست که با وجود سابقه چنین گروه‌هایی شورای روابط اسلام و آمریکا برای مثال از انجمن اسلامی فلسطین یک جبهه‌ای از حماس شکل گرفت و محوریت جهاد در الهیات اسلامی، مقامات حکومتی و رسانه‌های حاکم این گروه‌ها را همچنان میانه‌رو تلقی می‌کنند. 5. سیاستمداران و مأمورین کنگره اگر امروزه وجود داشته باشند، باید این گروه‌ها را به چالش کشانده یا تعطیل کنند و اصلاح طلبی واقعی و میانه روی درست را ایجاد کنند که بر علیه الگوی جنگ طلبی محمد آموزش داده یا این گروه‌ها را دیگر به عنوان گروه‌های میانه‌رو به رسمیت نشناسند. همچنین قانون و حکومت نیز باید از صادقانه و میانه‌رو دانستن این گروه‌ها که تکثرگرایی غربی را فقط در حرف می‌پذیرند دست بردارد. 6. در سیاست‌های مهاجرت با نگاه به ایدئولوژی جهادی تجدید نظر شود. ملل غربی باید برنامه‌های مهاجرتی را تدوین کنند که سوالاتی سخت درباره دیدگاه متقاضی درباره جوامع تکثرگرا، آزادی مذهبی، حقوق زنان و دیگر ویژگی‌های جوامع غربی داشته باشد که عناصر آموزه‌های محمد و قوانین اسلامی را به چالش می‌کشاند. البته مأمورین اطلاعاتی انتظار پاسخهای صادقانه را در همه موارد ندارند،
اما حضور چنین سوالاتی برای کسانی که امیدوارند جمهوری‌های غربی را به اتوکراسی شریعت تبدیل کنند روشن خواهد کرد که در این جمهوری‌ها به آنان خوش آمد گفته نمی شود و اگر چنین کنند تحت تعقیب قرار گرفته و اخراج خواهند شد. ضرورت چنین سیاست‌های مهاجرتی با چنین تمرکزی با ترس از نژاد پرستی آمیخته شده است. اما این یک مورد نژاد پرستی نیست. آموزه محمد برای تمامی نژادها است و مردم از همه نژادها به آن تعلق خاطر دارند. اگر هیچ سیاستمدار غربی یافت نشود که برای این کار شهامت کافی داشته باشد، کشورهای غربی سرانجام بهای گزافی خواهند پرداخت. آنگاه جهادگرایان یا حملات نظامی موفقیت آمیز انجام داده‌اند یا مسلمانان بومی را به چنین کاری ترغیب کردند یا مفاد شریعت را به شیوه مسالمت آمیز در قوانین گنجاندند. همچنان که در کمپین سازمان ملل و چند کشور اروپایی برای پذیرش قانون اسلامی توهین به مقدسات شاهد بودیم که متأثر بود از آشوب‌های بپا شده برای کاریکاتور محمد. گفتار و اعمال محمد مسلمانان را به ارتکاب اعمال خشونت‌آمیز در طی 1400 سال تا اکنون برانگیخته است. این اعمال قصد محو شدن در زمان ما را ندارد و قابل مذاکره و حل و فصل هم نیست. بهترین کاری که حکام غربی می توانند انجام دهند تشخیص ویژگی آنها و محدود کردن نفوذ آن در کشورهای خود و اطراف است و از مسلمانان بخواهند که خود این عناصر اسلام را نفی کرده و سیاستهای خود را طوری تنظیم کنند که در ذهن داشته باشند که اغلب مسلمانان محمد را بهترین الگوی رفتار می دانند. هرچه این امر زودتر انجام شود ما امن‌تر خواهیم بود. اما تا وقتی این مشکل را نادیده بگیریم محمد الهام بخش پیروانش برای شمشیر زدن به نام او خواهد بود. پایان. شنونده عزیز، با تشکر از اینکه تا پایان این خوانش همراهی کردید از شما صمیمانه پوزش می‌طلبم به دلیل اینکه این کتاب بسیار غلط نوشته شده بود از نظر جمله بندی و متاسفانه مترجمین محترم با وجود اینکه زحمت بسیاری در ترجمه این کتاب کشیدند دقت و ویرایش و ویراستاری درستی نکردند که جملات درست و حداقل به فارسی امروز با حروف اضافه یا حروف ربط درستی نوشته بشه. احتمالاً دیگه صبرشون سر اومده و دقت زیادی نکردن. به همین خاطر بسیاری در خوانش من سختی بود و این سختی بعضی موقع‌ها از تحمل شخص من خارج شد و ضربه زد به خوانش این کتاب. از شما صمیمانه پوزش می‌طلبم و امیدوارم که قصور و کوتاهی‌ها در نوشتن این عزیزان و خواندن من رو به محتوای درست این کتاب و عمق مطالبی که سعی می‌کرد منتقل بکنه رو ببخشید. پاینده باشید و بدرود.